این کار باید انجام میشد چون ما به شدت کمبود اصالت داریم. این جمله را لئوناردو دیکاپریو بعد از بازی در فیلم بازگشته گفت. وقتی از او پرسیده بودند آیا واقعا در صحنه معروف فیلم جگر خام گاومیش خورده و او پاسخ مثبت داده بود. این اولین بار نیست که یک بازیگر دست به چنین کاری میزند. دانیل دی لوئیس برای بازی در دار و دسته نیویورکی آموزش قصابی می‌بیند. در سکانسی از همین فیلم وقتی دیکاپریو بر اثر یک اتفاق واقعاً بینی او را می‌شکند، صحنه قطع نشده و آقای بازیگر به کار خود ادامه می‌دهد. در فیلم تنگه وحشت رابرت دنیرو نقش کسی را بازی می کند که به دلیل اشتباه یک وکیل 15 سال به زندان افتاده و حالا قصد دارد انتقام خود را از وی بگیرد. او برای آنکه نقش کاراکتری خشمگین را ایفا کند مدتی مصرف آب خود را کم کرد تا عضله‌هایش خشک شود. همینطور $5,000 به دندان پزشکی داد تا فرم دندانهایش را به هم بریزد. تاریخ سینما پر است از مثال‌های هنرمندانه‌ای که بازیگران فیلم‌های سینمایی را به جای بازی وادار به زندگی در نقش‌هایشان کرده. مثل آل پاچینوی فیلم بیخوابی که واقعاً خواب را بر خودش حرام می‌کند تا بتواند حالت واقعی چشمان مأموری که بیخوابی کشیده را به نمایش بگذارد. شاید برای خیلی ها واژه بازیگر با ستاره های تاکسیدو پوشیده هالیوودی که روی فرش قرمز جشنواره ها راه می روند تعریف شود، اما وقتی قرار به صحبت درباره شیوه بازیگری باشد باید اول سراغ سینمایی رفت که سهم مهمی در نظریات بازیگری دارد. سینمای شوروی. جنبش مونتاژ شوروی کارش را در سبک بازیگری با شیوهی جلو می برد که به بیومکانیکال معروف شد. روشی که وسوالد مایر هولد آن را ابداع کرد. کسی که از بازیگرانش می‌خواست همه احساساتشان را کنترل کنند و در عوض به چیزی شبیه ماشین مکانیکی تبدیل شوند. سرگئی آیزنشتاین در ساخته سال 1929 خودش خط مشی عمومی از این نظریه استفاده کرد. او کاراکتر پردازی خاصی نداشت و عمدتاً در آثارش سعی می‌کرد از تیپ‌های طبقات اجتماعی استفاده کند، خصوصاً به این خاطر که فیلم‌های آیزنشتاین قهرمان محور یا به عبارتی شخص محور نبود. همواره این مردم یا همان پرولتاریا بودند که مرکزیت آثار فیلمساز صاحب سبک شوروی را به خودشان اختصاص می‌دادند. به همین خاطر بازیگران فیلم‌های او هم از میان کارگران و افراد ناشناس انتخاب می‌شدند و با راهنمایی‌های دقیق وی گلیمشان را از آب بیرون می‌کشیدند. در سینمای کلاسیک شوروی اما شیوه دیگری در بازیگری متولد شد که امروزه به نام متد اکتینگ شناخته می شود. نظریه‌ای که تاکنون علاقمندان زیادی را از سراسر جهان به خودش جلب کرده تا آن را به یکی از مهمترین تئوری‌های هنر بازیگری تبدیل کرده باشد. متد اکتینگ یا بازیگری متد را کنستانتین استانیسلافسکی ابداع کرد. طبق نظریه وی، کار، تخیل و تجسم بازیگر روی نقشی که به او میدهند تأثیر میگذارد. او معتقد بود که بازیگر در مسیر ایفای یک نقش باید آمادگی‌های خاص و تمرین‌های ویژه فیزیکی و روانی زیادی داشته باشد. با فروپاشی شوروی چندان فرصتی برای آزمایش این نظریه در سینمای بلوک شرق به وجود نیامد، اما از همان روزهای نخست هالیوودی ها یا به صورت عامتر آمریکایی ها لحظه به لحظه بیشتر شیفته جزئیات و ویژگی های متد اکتینگ شدند، به طوری که امروزه این نظریه بیش از هر نقطه دیگری از جهان در ایالات متحده و در سینمای هالیوود به کار گرفته می شود. مدرسه های بازیگری متعددی بر اساس متد اکتینگ ایجاد شد و بازیگرانی همچون مارلون براندو، جیمز دین، دانیل دی لوئیس، رابرت دنیرو، آل پاچینو، تام هنکس، هیث لجر و لئوناردو دیکاپریو رشد پیدا کردند.
شاید یکی از دلایل این موضوع علاقه آنها به سینمای قهرمان محور بود. سینمای قهرمان محور گونه ای از سینما که از بازیگران توقع داشت چیزی را روی پرده به مخاطب نشان دهند که مردم عادی هیچ وقت توانایی انجام آن را ندارند. بازیگران می توانستند با این روش خودشان را از بقیه متمایز کنند و کیفیت آثارشان را چند پله ارتقا دهند. Darling, light of my life, I'm not gonna hurt you. یکی از بهترین مثال‌های استفاده از بازیگری متد در سینمای امروز آمریکا What's your name? Django. The D is silent. حضور در جشنواره فیلم نیویورک را از دست می‌دهد. در این حال یکی از دلایل انتخاب او برای این نقش تسلط کامل وی به زبان آلمانی و توانایی بازی چند زبانه ذکر شده که بدون شک اوج آن را می‌توانیم در ساخته دیگر تارانتینو یعنی لعنتی‌های بی‌آبرو ببینیم. Gli amici della vedetta ammirata da tutti noi, questa gemma propria della nostra cultura, saranno naturalmente accolti sotto la mia protezione per la durata del loro soggiorno. Sur ma vie, impossible de m'en souvenir. Enfin, bon, ce ne devait pas être important. Das ist ein österreichischer Jude, der in die Vereinigten Staaten emigriert ist, wie die Lage begonnen hat, sich für die Israeliten einzutreten. Das sind die beiden deutschstämmigen Mitglieder der Bastards. توانایی بازی چند زبانه سال 2013 بازی کریستوف والتز در جانگوی رها از بند با تحسین منتقدان و مخاطبان همراه شد، به طوری که وی برای این فیلم موفق می شود جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش مکمل مرد را به خودش اختصاص دهد. جایزه‌ای که پیشتر آن را به خاطر نخستین همکاریش با کوینتین تارانتینو در لعنتی‌های بی‌آبرو نیز برده بود. با این حال جانگو برای او مرحله جدید در بازیگری به حساب می آید که پیشتر تجربه آن را نداشت. والتز در لعنتی‌های بی‌آبرو خودش را وارد شخصیت کرده بود. داده است. اتفاقی که کاراکتر دکتر شولتز را برای همیشه در آثار تارانتینو